سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و توی این ویدیو قراره به گوشی گلکسی A13 بپردازم. همونطور که میدونید سامسونگ حضور بسیار پررنگی توی تمام رده ها داره، مخصوصا میان رده و اقتصادی. سال پیش هم به نظرم توی ایران خیلی فروش بالایی رو تونست توی همین رده کسب بکنه با گوشی A12. امسال ورژن بروز شده همون گوشیه و یه سری تفاوت‌های جزئی داره که حالا در ادامه بهش میپردازم. 2 ماه پیش معرفی شده این گوشی و قیمتش 4,600,000 تومان و توی همین بازه قیمتی به نظر دو تا انتخاب دیگه هم میتونید داشته باشید. یکی گوشی پوکو M4 Pro 5G و نه 4G و انتخاب دوم میتونه از همین برند سامسونگ گوشی گلکسی A12 ناترو باشه. خب از طراحی اون شروع میکنم. بدنه‌ای که از جنس پلاستیکه، نه اینکه خب خیلی بی‌کیفیت باشه اما خیلی کیفیت بالایی رو هم نداره و باید بهتون بگم که خیلی زیاد باید مراقبش باشید که خط و خش نیفته، چون خیلی مستعدین این که زود این اتفاق بیفته. حتما باید اگر این گوشی رو میگیرید به نظر من از یک کیس استفاده بکنید، چون کیفیت بدنش خیلی بالا نیستش. زبان طراحیش به شدت شبیه گوشی گلکسی A32 که پارسال اون رو بررسی کردم و دقیقاً همون دوربینای جداگونه توی پنل پشتی رو داریم که حالا در ادامه بیشتر به عملکردشون قراره که بپردازم. توی 4 تا رنگ عرضه میشه و این رنگ که اینجا دست منه خاکستری خیلی تیره است. وزن این گوشی 105 گرم و یه باتری 5000 میلی آمپر ساعتی توی اون وجود داره که بیشتر از یه روز میتونید به راحتی روش حساب باز بکنید. یه آداپتور 15 واتی هم لازم دارید که بتونید با ماکسیموم سرعت ممکن گوشی رو شارژ بکنید، اما اونی که توی جعبه این گوشی قرار داره یه آداپتور 10 واتیه و اگر دوست دارید که این اتفاق بیفته خودتون جداگونه باید برید اون شارژر 15 واتی رو تهیه بکنید. در مقایسه باید بهتون بگم که ماکسیمم سرعتی که میتونید گوشی گلکسی A23 رو باهاش شارژ بکنید 25 واتی، یعنی اگر یه مقدار بیشتر هزینه بکنید و برید سراغ این گوشی امکان شارژ کردن سریعتر گوشی براتون به وجود میاد. سنسور از سرانگشت سمت راست گوشی قرار گرفته، سرعت خیلی معمولی داره، دکمه برای کم و زیاد کردن صدا، بالای گوشی هیچی. پایین گوشی هم یه جک هدفون داریم، یه اسپیکر مونو که کیفیت صدای خیلی بالایی رو بهتون نمیده و پیشنهاد میکنم که از هدفون استفاده بکنید که بتونید اون در واقع کیفیت صدای بالا رو حتما داشته باشید. یه دونه پورت USB Type-C داره برای شارژ کردن و انتقال دیتا و سمت چپش هم یه درگاه برای قرار دادن 2 تا سیم کارت به همراه یه درگاه اختصاصی برای مموری میکرو SD وجود داره که اگه دوست داشتید میتونید ظرفیتش رو افزایش بدید. چیپستی که توی گوشی گلکسی A13 استفاده شده اگزینوس 850 چیپست 8 نانومتری که سرعت قابل قبولی داره. باید بهتون بگم که توی ورژن بروز شده گوشی A12 پارسال یعنی A12 ناترو هم از همین چیپست استفاده شده بود که در مقایسه با همون A12 هم میتونستید تفاوت سرعت رو ببینید. نه اینکه خیلی چیپست فوق العاده ای باشه اما به راحتی کارهای روزانه‌تون رو میتونید باهاش انجام بدید. گیمینگ رو هم در سطح نرمال، مثلا گیم مثل اودمان رو میتونید به راحتی باهاش بازی بکنید، ولی بازم نباید خیلی انتظاراتتون بالا باشه. با اندروید 12 عرضه شده به همراه One UI 4.1 که به نظر من جزو بهترین رابط کاربریایی که توی دنیای اندروید وجود داره. افزایش رزولوشن صفحه نمایش یکی از بزرگترین تغییراتی بوده که نسبت به نسل گذشته توی گوشی گلکسی A13 اتفاق افتاده و خب باید بهتون بگم که صفحه نمایش 6.6 اینچی داره که رزولوشنش فول HD. نسل قبلی رزولوشن HD رو داشتیم و باید بهتون بگم که رفرش ریت این گوشی 60 هرتزی. خیلی انتظارات عجیب و غریب نباید ازش داشته باشید، ولی خب همون تراکم پیکسلی 400 ppi که توی این گوشی وجود داره قشنگ باعث میشه که آیکون ها، تکست ها، نوشته ها و یا تصاویر بسیار شارپ تر از اون چیزی باشن که توی گوشی A12 دیده بودیم. یه نکته جالب دیگه هم در مورد این گوشی اینه که بعضی از اون امکاناتی که توی گوشی‌های پرچمدار سامسونگ می‌دیدیم اینجا وجود نداره. یعنی اگر برید توی ستینگ، منوی دیسپلی، کالر اسکرین مود یا ایزی مود توی گوشی گلکسی A13 وجود نداره که خب دونستنش خالی از لطف نیست. به نظر من یکی از برتری‌های این گوشی همون سیستم 4گانه دوربیناشه که خب عملکرد قابل قبولی از خودش ارائه میده. یه دوربین اصلی 50 مگاپیکسلی که به صورت پیش‌فرض میاد عکسایی با رزولوشن 12.5 مگاپیکسل بهتون میده. موقعی که نیاز داشتید میتونید سوئیچ بکنید روی همون حالت 50 مگاپیکسلی، جزئیات بالاتر رو توی عکساتون داشته باشین. به نظر من واقعا عملکرد خوبی داره. نسبت به پولی که پرداخت میکنید میتونید یه دوربین اصلی با کیفیت رو داشته باشید. داینامیک رنج توی اون قابل قبوله و رنگ ها خیلی طبیعی به نظر میرسن. دوربین دوم یه دوربین 5 مگاپیکسلی اولترا واید
که خب خیلی جزئیات بالایی رو نداره، داینامیک رنج توش محدودتره، ولی خب همین که هست این امکان رو بهتون میده که زاویه دید گسترده‌تر رو داشته باشید. یه حالت 2x زوم هم توی همون منوی دوربین این گوشی وجود داره که اجازه رو بهتون میده که به صورت دیجیتالی و با کراپ از سنسور اصلی بتونید یه زوم دیجیتال رو همون در لحظه تجربه بکنید که به نظر من عکسایی که بهتون میده کیفیت نسبتاً قابل قبولی رو دارن. یه دوربین برای تشخیص عمق که کمک میکنه بتونید عکاسی پورتریت رو باش پیش ببرید و عملکرد نسبتاً قابل قبولی داره و البته دوربین 2 مگاپیکسلی برای عکاسی ماکرو که فوکوسش به صورت ثابته و خیلی جزئیات توش معلوم نیست و کیفیتش هم خیلی بالا نیست، در همین حد که بتونید عکاسی ماکرو رو باهاش تجربه بکنید. یه دوربین سلفی 8 مگاپیکسلی داره که توی اونم به نظر من داینامیک رنج مقدار محدوده و البته تصویربرداری با این گوشی هم به رزولوشن فول اچ دی محدود میشه به خاطر چیپستی که توی اون وجود داره و OIS یا لرزشگیر اپتیکال هم توی اون وجود نداره، اما اگر خیلی تکون نخورید میتونید تصاویر نسبتا خوبی رو باهاش ثبت بکنید. به نظرم گوشی گلکسی A13 گوشی خیلی نرمالیه، میتونست کیفیت ساخت بالاتری رو داشته باشه، اما من این گوشی رو به کسایی پیشنهاد میکنم که خیلی عکاسی براشون اهمیت بالایی رو داره، چون واقعا عملکرد دوربیناش مخصوصا دوربین اصلیش واقعا خوب بودش. چیپست نرمالی داره، صفحه نمایش نرمالی داره، یه شارژر توی جعبه اون وجود داره. البته اگر داشتن شارژر توی جعبه مزیت محسوب بشه، ولی خب اول کاری کمتر به خرج میافتید. در کل گوشی بدی نیستش، فقط پیشنهاد میکنم که اگر خواستید برید سراغش حتما یک کیس رو هم استفاده بکنید که بدنه گوشیتون آسیب نبینه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد گوشی گلکسی A13 چیه. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناریش رو هم بزنید. یادتون باشه تو کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.